شدن این کاری پهلوانی، گفتگو با تلفن رس شد از براشیقان، بر کس عاشق شدم و او را محقول شدم، از برای عاشقی در غم و اندوه شدم، میده میده گپ زدم گپکایی نخ زدم، دخترک دل بیافتن جایی و خوری کافتن، برای یافتن من خود نقشه های ساختن، همه کارا آغاز شد شناسایی پیدا شد، در وقتی شناسایی کنایی ها میا شد، دخترک نامو چیه و علم بود ملیکه، ایتانی که هوش کردم چشماش سوی تاریکه، خود با خود فکر کردم از او خود مدور کردم، آخر آمد به پیشم عاشقی مجبور کردم، رخساره ها شبوشای بریده کار موشه، خودک شفصان کرده مرا سرگردان کرده، چشمکاشا بیتره دخترک ما پای کرده، با دقت نگاه کردم دختری که بود تره، ملیکه گفت به عالم چرا اینقدر خاموشی، با تو مگم ای یگید چی سیر رو میپوشی، یک بچه خالیسون در امنیت پالیسون، آرزو و حفظ هایم به تگی خاک رفته است، دنیا وفا ندارد با کی وفاگی کرده است، بعدی گذشتی روزها زی دنیا رفت حلیمه، دیگر کسی نخواهد زی غم پر است دل من، چه روز آمد بر سرم کجا شدی همسرم، غمی دنیا کشیدم با گریه پیسرم، چی ها میگی ای یگی پوشکتا بر سرت گیر، با تو یک سخن دارم و جانم دوست میدارم، ملیکه بین چی ها کرد در دامی خود اجا کرد، کارهای عاشقی شد از همه او بجا کرد، با راهی شیطانگری یگیت از کار آزاد کرد، نقشه های ملیکه همراهی نوچلیکه، فروخ این از اتنا چیز خواهد همانا، با فرمانی اتنا میکشه پهلوانه، از خفای کار شود نباید تسلیم شود، نجیب گمانه دارد یگید باور ندارد، مرا گوش کن ای یگید پوشکت در سرت گیر، اتنا این ملیکه همراهی نوچلیکه، با فرمانی نو هر کش علی مرا تون چرکش، چی ها میگی سر دارم از این گپ ها بزارم، مرا بر حالم گذار با آنها کار دارم، فروخ اول تو گپ زن بیا در جانم نزن، بگو کی اثر دارد با تو چی کارو دارد، با تو میگم کبوتر تو را کی فرمان دارد، خلدو نبیر میترسد از ترس او میلرزد، همه سیرو اسراره با پورگی او گپ زد، یک با یک او دستگیر کرد تپانچه را از دیر کرد، در ماشینش نشسته نوهنگوش را فکر کرد، در آفیسی نوهنگوش اسباناش یکی کش، با حالی زاری خسته در پیشکش نشسته، نوهنگوش گفت تو کیستی چرا اینجا می ایستی، با تو حساب دارم با کس کار ندارم، یگید غمی دیگر خود در راهی خود فریب خود، از روی به پروایی با تو که بسر خود، از جایش خیز خندیده نوهنگوش را ندیده، با قهر و غضب آمد از خفایش دویده، نقشه هایش برباد رفت نوهنگوش بر خفا رفت، از خفای نوهنگوش گروهی پالیسا رفت، بجا شد در مسرکه در درونی تنکه، نجیب من دو بگفت ببین